الان خوبه، خیلی خوب. با عرض سلام خدمت دوستداران فرهنگ و ادب فارسی در دانشگاه مگیل و با تشکر فراوان از دست‌اندرکاران انجمن دانشجوی میسا و انجمن ادبی سماک، به خصوص با عرض تشکر از آقای فرشید سعادت شریفی که این افتخار و این بختیاری رو به من دادن که امشب در خدمت شما باشم و چند دقیقه درباره شاعر غزل‌سرای برجسته ایران حسین منزوی با شما صحبت کنم. خود من یه پزشک بازنشسته هستم در واشنگتن و مانند شماها هنوز علاقه به شعر و ادب فارسی رو دارم. از این رو در دوران کرونایی با همراهی دوستم علی سجادی یک کتابی رو چاپ و منتشر کردیم از طرف آمازون و در اون یه مجموعه ای از اشعار اعتراضی شاعرای معاصر ایران از زمان مشروطه تا حالا رو جمع‌آوری کردیم و درباره اشعارشون و درباره شاعران تجزیه و تحلیل کردیم. اسم این کتاب به فارسی گذاشتیم زبان شعر در زمان اعتراض، اسم انگلیسیش هم هست Contemporary Persian Protest Poetry و دو جلده، جلد دومش هم وارد یعنی در الان رفته زیر چاپ، پری اوردر میشه داد ولی هنوز تا یه ماه مست که نمیتونم بفرستن. در حال الان می‌رسیم به داستان آقای حسین منزوی. من در این کتاب دوم سه تا شعر از آقای حسین منزوی انتخاب کردم که شعر عاشقانه و این حرفا نیست، یعنی همینطور که شما دیدین در دوران حیات آقای حسین منزوی ایشون به شاعر عشق معروف بود. البته بیشتر اشعار عاشقانه‌اش هم فردیت درش نیست، درباره شخصی نیست، درباره مفهوم شعره. و بعد از انقلاب یه مقداری اشعار دیگه هم چاپ شد، حتی اشعار مذهبی آیینی. و بعد از انقلاب من به یه شعری برخوردم که اسمش بود پیراهن سبز. این شعری که خوندم دیدم شاعر داره با یه پیراهن سبزی صحبت میکنه، خطابش به یه پیراهن سبز. خب این یعنی چی؟ من اصلا نمیفهمیدم چیه. بالاخره عقبش گشتیم که داستان این پیراهن سبز رو پیدا بکنم. بعد اینطور به نظر میاد که حسین منزوی یه برادر کوچکی داشته به نام حسن منزوی که اینا خیلی با هم نزدیک بودن، خیلی دوست بودن و همدیگر دوست داشتن، مادرشون هم هر دو رو دوست داشت. در دوران نوجوانی اینا مادرشون یک دو پیراهن سبز برای این دو برادر میدوزه خودش، شاید به نیت امام حسین، شاید جنبه مذهبی لابد داشته. این دو پیراهن سبز رو میده به حسین و حسن منزوی و میگه اینا رو نگه دارید، اینا از شما نگهداری میکنن، محافظت میکنن شما رو. متاسفانه محسن در سال 1360 چون مجاهد بوده تیرباران میشه. متاسفانه تیرباران میشه، روز بعد از تیربارانش در میذارن در خونه منزوی ها، در که باز میکنن میبینن که اون یه پیراهن سبزی رو آوردن خونین و جای 4 گلوله روی اون پیراهن هست. همینطور که میدونید برای هر گلوله هم در اون زمان خانواده باید پول میداد و اینو میذارن و تحویل میدن و میرن. حالا شما در نظر بگیرین که خانواده با هم چه حالی خواهند داشت. و این شعری که من میخونم، حالا این آقای حسین منزوی خطاب به همین پیرهن سبزی رو که آوردن و در منزل به اصطلاح دادن به فامیل، از این جهت دیگه فهمیده میشه منظورش چیه. خب با اجازه شما من این شعر رو بعد از رو بخونم. ای غرق به خون پیرهن سبز تن دوست، و ای بیرق گلگونه برافراختن دوست، چون جامعه پر نور اناالحق زن منصور، ای شاهد بردار شهادت شدن دوست. گفتم که مگر حرز حفاظش شوی، اما تقدیر چنین خواست که باشی کفن دوست. در لحظه دیدار تو هم اشکم و هم رشک، زان بوسه آخر که زدی بر دهن دوست. از صافی سبز تو گذر کرد خوشا تو، خونی که فرو ریخت به خاک وطن دوست. بودی و دیدی که چه سیراب شکفتند آن 4 شقایق به بهار بدن دوست. ببینید چقدر زیباست اون 4 سوراخه که گلوله در روی این
پیرهن درست کرده بوده، دورش رو خون بوده، تشبیه کرده به چهار شقایق که در به بهار بدن دوسته. بودی تو و دیدی که چه سیراب شکفتند آن چهار شقایق به بهار بدن دوست. تقدیر تو را نیز رقم با خط خون زد، دستی که تو را بافت به نام حسن دوست. یادم از مادر میکنن. ای جامعه جان گشته زفلاک گذشته، ای جامعه جان گشته زفلاک گذشته، ای غرق به خون پیرهن، ای پیرهن دوست، ای غرق به خون پیرهن، ای پیرهن دوست. این شعری بوده که البته در همون سال سروده، ولی من میگم که باید بگم که از همون سال 1360 تا سال 1383 که ایشون فوت کرده همیشه داغدار برادرش بوده. من تو اشعارش که نگاه کردم اقلا 7-8 شعر پیدا کردم که درباره به این موضوع اشاره کرده و یا بعضی وقتا سمبولیک یه چیزایی گفته. چندین سال بعدش دوباره به یاد برادرش شعری داره به نام زخم خونچکان. با اجازه شما اون را هم پس قرائت بکنم براتون. پس از تو داغ پی داغ دیده باغ، آری همیشه زخم گل از خنجر خزان تازه است. مرا و یاد تو را لحظه لحظه دیداری است که چون همیشه دیدار عاشقان تازه است. پلی زده است غمت در میانه دو نقیض که با زمان قدیم است و با زمان تازه است. چگونه مرگ بفرسایدت مگر تو تنی، تو جان خالصی و تا همیشه جان تازه است. به همراه شفق آن خاطرات خونالود به هر غروب در آفتاب آسمان تازه است. چگونه خون تو پامال ماه و سال شود که چون بهار رسد خون ارغوان تازه است. دلم به سوگ تو آتش کده است و سرکش و سبز، هنوز از آتش شوق تو در میان تازه است. همیشه در دلم از حسرت تو کولاکی است که مثل برف دی و باد مهرگان تازه است. غم تو قصه عشق است و با همه تکرار به هر زمان و به هر جای و هر زبان تازه است. ببینید چقدر قشنگ اشاره به شعر حافظ میکنه که میگه یک قصه بیش نیست غم عشق و این عجب که از هر زبان که بشنوی نامکرر است. ایشون میگه همیشه در غم تو قصه عشق است و با همه تکرار به هر زمان و به هر جای و هر زبان تازه است. چنان که ماتم تو کهنگی نمیگیرد، شرار کینه ما نیز همچنان تازه است. یعنی فکر نکنی که دیگه ما این کینه رو یادمون رفته بعد از سالها. اگه شما به در رسای برادرش اشعار دیگری هم هست، حتی در شعرهای آزاد و نیمایی که داره، مخصوصا اون شعر مرثیه های چشم میشی و شعر نامه و نام، به یه گونه سمبولی که همیشه اسم برادرش رو آورده. من دو بیتم از یه غزلی دیگه میخونم که اون هم باز اسم برادرش آورده. اینجا خطاب به ماه داره میکنه در اون شب، میگه آیا چه دیدی آن شب در قتلگاه یاران، چشم درشت خونین ای ماه سوگواران. از خاک بر جبینت خورشیدها شتک زد، آن دم که داد ظلمت فرمان تیر باران. خیلی متشکرم که به سخنان من گوش دادید و البته اگه سوالاتی دارید بعداً جواب خواهم داد. خیلی متشکرم. بسیار ممنون. سپاس فراوان از سخنان بایسته و شایسته و بسیار کوتاه و پرمغز. در یک از یه روزنه دیگه، برکه این قسمت، این اصلا این شعرش اصلا زیاد، اگر این شعر رو بدون شرح وقتی می نویسه اصلا کسی نمیفهمه یعنی چه. باید آدم بدونه که داستانش چیه و فکر میکنم جالب بود برای من، خیلی جالب بود. برای که دیگه شعر عاشقانه نیست، شعرهای دیگه هم داره، شعرهای مذهبی هم داره برای امام حسین و غیره، ولی این شعرش خیلی میچسبه به دل. سپاسگزارم. قطعا همینطور هست. من شخصا
بسیار آموختم از این نکته که شما گفتید و ضمن اینکه بسیار تأسف بار است آنچه که بر اینها گذشته، اما یاد کردنش به عنوان بخشی از تاریخ اجتماعی بسیار مغتنمه و من بسیار سپاسگزارم از حضرت عالی.